سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدوارم از هر کجای دنیا که دارید منو میبینید حالتون خوب باشه. اگه برای اولین بار دارید چهره منو میبینید و به غذاهای ملل علاقه دارید، حتما کانالمو سابسکرایب کنید. من توی این کانال کلی غذاهای خوشمزه از کشورهای مختلف درست میکنم. امروز میخوام یه برگر خوشمزه، ساده و یه مقدار متفاوتی رو درست کنم. همراه هم باشید تا مراحل درست کردنش رو با هم ببینیم. خب ما برای درست کردن برگرمون احتیاج به گوشت چرخ کرده داریم که من اینجا از 700 گرم گوشت گوساله استفاده میکنم. بهترین گوشتم برای درست کردن برگر گوشت گوساله است. شما میتونید از گوشت گوسفندی هم استفاده کنید. از اونجایی که گوشت گوسفند زمانی که پخته میشه خیلی جمع میشه و چربیش زیاده، گوشت گوساله خیلی بهتره. حالا اگه دوست داشتید میتونید یه مقدار گوشت گوسفندی هم قاطیش کنید. برای 700 گرم گوشت من احتیاج به 2 تا پیاز درشت دارم که الان برم پیازا رو پوست بکنم برمیگردم. من اون 2 تا پیاز خرد کردم و الان میخوام با این دستگاه میکسر حسابی خردش کنم. شما میتونید از رنده ریزم استفاده کنید. توی این مرحله پیازی که خرد کرده بودیم رو به گوشتمون اضافه میکنیم. توی برگر احتیاج نیست که همه آب پیاز رو بگیرید. اگه پیازتون آب داشت یه کوچولو میتونید آبش رو بگیرید. خب الان پیاز اضافه کردم. تقریبا 1 قاشق مرباخوری بهش نمک اضافه میکنم. ادویه‌ای که من به برگر اضافه میکنم پودر پاپریکای دودیه که خیلی طعمش رو خوشمزه میکنه. یه مقدار از این پودر پاپریکا میریزم روش. یه مقدار کم رزماری بهش اضافه میکنم. رزماری خشکه، احتیاج زیاد بریزید. من مقدار دقیقش رو حتما براتون مینویسم زیر همین ویدیو. یه مقدار خیلی کمم آویشن بهش اضافه میکنیم. آویشن منم خشکه و خیلی کم آویشن میریزم. یه مقدار پودر سیر. و برای 700 گرم گوشت من 1 قاشق پر پودر آرد سوخاری بهش اضافه میکنم. آرد سوخاری در واقع برای اینه که برگرمون ترد و یه حالت پفکی باشه. و همینطور یه مقدار بیکینگ پودرم بهش اضافه. مقدار بیکینگ پودرم خیلی کمه، اندازه نوک قاشق چای خوری. فلفل سیاه. خب توی این مرحله باید خوب مواد رو با هم ورز بدیم تا قشنگ به خورد هم بره. یه چیزی هم که میخواستم بهتون بگم این که اگه شما از این ادویه‌های خود همبرگر که تو فروشگاه ها میفروشن هم داشته باشید حتما بهش اضافه کنید. وقتی اون ادویه رو بهش اضافه میکنید طعمش خیلی خاص میشه. اگه شما دوست نداشتید بیکینگ پودر اضافه کنید یه کوچولو جوش شیرین هم بهش اضافه کنید کافیه. قشنگ پیازش داره چشمو میسوزونه. من الان حدودا 1-2 دقیقه خوب گوشت رو ورز دادم، روش یه پلاستیک فویلی کشیدم و میخوام بذارم داخل یخچال یا 1 ساعتی استراحت کنه. هر چقدر گوشتمون زمان داشته باشه برای استراحت خوشمزه تر میشه، ولی 1 ساعت هم کافیه. من الان میذارم داخل یخچال و میخوام برم و خمیر این همبرگر درست کنم. خب امروز قراره خمیر همبرگر خودمون درست کنیم. برای گرفتن این خمیر احتیاج به 500 گرم آرد داریم که من میخوام توی دستگاه درست کنم، چون باید دقیقا یه 5 دقیقه تا 10 دقیقه این خمیر رو اگه میخواین با دست ورز بدید باید ورز بدید. یعنی اگه شما دستگاه نداشتید میتونید خودتون خیلی راحت با دست، فقط یه ذره زمان بیشتری میبره. اما من چون میخوام تو زمان کمتری درست کنم میخوام توی دستگاه درست کنم. 500 گرم آرد رو به این کاسه دستگاه اضافه میکنم. احتیاجم نیست علک کنید. اول مواد خشک رو بهش اضافه میکنید. من یه مقدار نمک اول بهش اضافه میکنم و اینکه مقدار موادم حتما باز براتون مینویسم. و همینطور 2 قاشق شکر، یعنی برای 500 گرم 2 قاشق شکرم بهش اضافه میکنم. همینطور نصف پاکت خمیر مایه و مواد خشک رو خوب با هم قاطی میکنیم. خب وقتی مواد خشک رو قاطی کردیم توی این مرحله احتیاج به 180 تا 200 میلی لیتر آب احتیاج داریم. آبی که ما می‌خوایم استفاده کنیم حتما باید ولرم باشه، اینقدر که انگشتمون رو داخلش می‌کنیم نسوزه ولی گرم و ولرم باشه. الان من آبم بهش اضافه می‌کنم. همینطور یه مقدار شیر که این شیرم بهش اضافه می‌کنم. یه دونه تخم مرغ که من تخم مرغم
به این آردم اضافه میکنم. آن که تمام مواد گذاشتم دستگاه رو میذارم تا حدوداً 2 تا 3 دقیقه این مواد با هم میکس بشه. خب الان دقیقاً 3 دقیقه گذاشتم تا خمیر داخل دستگاه وزن بخوره و الان میخوام بهش 40 گرم کره‌ای که به دمای محیط باشه که یه مقدارم نرم شده. اگر که کره نداشتید میتونید 2 تا قاشق بهش روغن زیتون یا روغن مایع اضافه کنید. خب الان بعد از اینکه کره‌ام اضافه کردم اجازه میدم 2 تا 3 دقیقه حسابی خمیرمون وزن بخوره تو این دستگاه. خمیرمون آماده است. من داخل یه ظرفی رو کاملا دور تا دورش رو روغن زدم و الان میخوام این خمیر رو داخلش بذارم. من روی خمیر رو با یه پلاستیک فویلی کشیدم، یه پارچه هم روش میذارم و اجازه میدم بین 1 ساعت تا 40 دقیقه بمونه تا خمیرمون خوب جا بیاد. خب من گوشت رو الان از داخل یخچال در آوردم و میخوام به وسیله این قالبای برگر قالب بزنم. شما اگه تو خونه قالب نداشتید میتونید به وسیله این کاترای گرد یا اینکه هر کدوم از تیکه های برگرتون رو حدوداً بین 110 تا 120 گرم تقسیم بندی کنید و برگراتون رو درست کنید. ولی من الان میخوام داخل این قالبا قالب بزنم. خب برای این کار بهتره قالبتون رو یه مقدار چرب کنید. وقتی قالب چرب بشه خیلی راحت برگرها ازش جدا میشن. من یه مقدار چربش کردم، یه تیکه از گوشت رو بر میدارم، خوب توی دستم ورز میدم و فشردش میکنم تا کاملا منسجم بشه و به هم بچسبه و بعد میذارم داخل این قالب. فشار میدم. ببینید و بعد از سریش جدا میکنم و روی یه ظرفی میذارم تا آماده بشه که بعد سرخش کنم. برگرای ما آماده است که بره تا گریل بشه. همراه من باشید برای مرحله بعدی که میخوام برگرها رو گریل کنم. خیلی کم روغن میزنیم و به همه جاش پخش میکنیم. خب زمانی که برگرامون رو گذاشتیم دست بهش نمیزنیم، اجازه میدیم یه طرفش کاملا سرخ شه، بعد برمیگردیم به طرف بعدیش. اگه مثل من دارید روی تابه گریل درست میکنید 3 دقیقه برای هر طرفش کافیه. همینطور که داره سرخ میشه همبرگرامون، پیازا رو من دورش میچینم که یه مقدار نرم و کاراملی بشه. من 2 تای دیگرم گذاشتم و الان این پیازا رو دور تا دورش میذارم تا پیازام تو این فاصله کاراملی بشه. پیازا رو همراه این برگر رو تفت دادن، این طعم گوشت به خوردش میره، چندین برابر خوشمزه میشه. وگرنه میشه این پیازا رو هم جدا سرخش کنی و همراهی برگر استفاده کنی، ولی اینجوری یه چیز دیگه میشه که حتما باید امتحانش کنی. الان تقریبا 1 ساعتی هست که من خمیر گذاشتم کاملا استراحت کرده. میبینید حسابی پف کرده و یه خمیر عالی و خوبی رو بهمون داده. خب از اونجایی که من 6 تا برگر درست کردم 6 تا میخوام نون براش درست کنم. به این شکل ورز میدم یه مقدار از دوباره و میذارم یه چند دقیقه بمونه.
یه دونه از خمیرا رو به این شکل باز میکنیم و سعی میکنیم هوای داخل خمیر رو حتما بگیریم. به همین اندازه کافیه. داخل یک کاسه‌ای که دم دستمون گذاشتیم میذاریم به این شکل. یکم با دستمون گودی میدیم بهش. خب یه تیکه پنیر، یه دونه برگر، چند تا تیکه خیار شورم میذارم، یه مقدار از این پیازایی که کاراملی کردیم، یه دونه پنیر موزارلا، یه دونه پنیر چدار و بعد روش رو به این شکل میبندیم. بعد تو دستمون برمیگردونیم. خب همینطور که میبینید برگرامون آماده است و الان تو مرحله آخر من یه دونه زرده تخم مرغ و یک کوچولو توش آب ریختم، قشنگ هم زدم و الان میخوام روی این برگرامون بمالم. همونطور که میبینید برگرامون تو مرحله آخرشه و من باید بذارم داخل فر تو دمای 180 درجه به اون اندازه‌ای که روش طلایی بشه. میذارم داخل فر، وقتی تموم شد بهتون نشون میدم. خب دوستان عزیزم، همینطور که دارید میبینید همبرگرهای خوشمزه و توپل ما آماده شد. امیدوارم که از این ویدیوی منم خوشتون اومده باشه. این غذای خوشمزه رو درست کنید و کنار عزیزاتون از خوردنش لذت ببرید. اگه ویدیوی منو دوست داشتید حتما از من حمایت کنید، ویدیومو لایک بزنید و برای دوستاتون بفرستید. هر سوال و پیشنهادی داشتید و اگه غذایی هستش که دوست دارید من درست کنم حتما زیر این ویدیو برای من تو کامنت ها بنویسید. مرسی که مثل همیشه تا آخر این ویدیو همراه من بود.